بسم الله الرحمن الرحیم. مهندی صاحب رئیس نیپا، ربانی صاحب معین وزارت معدن، اماناف صاحب رئیس شرکت TPCL از جورنالیست ها تشکر زامدانتان امروز. ما اینجا هستیم که یک معلومات نو شریک کنیم در پروژه تپی. این مهم است چون بسیار معلومات غلط شریک شده در مورد این پروژه و امروز من خودم یک معلومات جدید شریک میکنم. بعد از اون میشنویم از نماینده از وزارت معدن از شرکت TPCL و در آخر از مهندی صاحب سر گزارش ارزیابی اثرات محیط زیستی که خوشبختانه تطبیق شده. شروع میکنم که یک پیشینه از این پروژه تپی زیادتر از 20 سال قبل صحبت شده، مگر تنها در این 2 سال قبل زیاد پیشرفت شده. اینی پروژه یک اهمیت استراتژیک برای منطقه است. پروژه زیاد فایده اقتصاد میده بر افغانستان. اول حتی 1.5 میلیارد متر مکعب از گاز میاره بر افغانستان. دسترسی به گاز این مویه به حس رشد صنایع و سرمایه گذاری میشه. این گاز قیمت پایان و انرژی پایدار است از دیگر منابع انرژی. دوم، چند هزار کار میته برای افغانان در وقت ساخت و حفظ مراقبات. مگر این یک پروژه تنها اقتصاد نیست، این یک پروژه سیاسی هم است که کشورها ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هند وصل میکنن برای اولین بار. در جزئیات از این پروژه میخوایم اول صحبت کنیم در بخش تکنیکی. از کلی یادتان است کار عملی از این پروژه خود جناب رئیس جمهور افتتاح کرد در ماه فوریه 2018. در اینجا میخوایم یک تصور غلط هم حل بسازم. این افتتاح، هدف از این افتتاح اینی بود که کار عملی شروع شود. اینی معنا نبود که کار ساخت پایپلاین شروع میشد، مگر کار عملی مثلا کار سروی های عملی شروع میشه. خوشبختانه این سروی ها شروع شد و تطبیق شد در سال 2018. سروی عمل شامل میشه مثلا سروی ماین پاکی، سروی جیوتکنیک و سروی محیط زیستی. دوم، میخوایم صحبت کنیم سر بخش حقوقی. برای یک پروژه اقدر کلان و پیچیده یک چند تفاهم نامه بین المللی باید مذاکره شود و امضا شود. خوشبختانه ما در مرحله آخر هستیم که تزی تفاهم نامه. سوم، میخوایم صحبت کنیم در بخش مالی از این پروژه. در اینجا هزینه غلط شریک شده که مردم در چند جای. من خودم خواندم در یک گزارش که قیمت از این پروژه 22 میلیارد دلار بود. این مطلق غلط است. در ابتدا ما یک مطالعه امکان سنجی تیار کردیم در سال 2007 که هزینه 15 میلیارد دلار پیش بینی شده. اونو مطالعه امکان سنجی دیگه اپدیت کردیم و در گزارش نو نشان داد که قیمت از این پروژه به پایان شد حتی 7.5 میلیارد دلار. بعد از اون ما چارچوب از این پروژه تغییر کردیم و تقسیم کردیم در 2 فیز ها. در فیز اول پروژه تطبیق میشه بدون کمپرسر استیشن ها و در فیز دوم کمپرسر استیشن ها هم تطبیق میشه. از این خاطر هزینه از این پروژه پایان شد حتی 5 میلیارد دلار که خوشبختانه یک مقدار است که ما میتونیم پیدا کنیم از بانک های بین المللی. اماناف صاحب زیادتر در این جزئیات صحبت میکنم، مگر ما گارانتی مالی پیدا کردیم از بانک های بین المللی از آلمان و ایتالیا. در آخر میخوایم صحبت کنم در بخش تدارکات از این پروژه. برای یک پروژه پایپلاین گاز مویه 3 چیز مهم است که باید بخریم. اول پایپ ها فولادی، دوم والف ها و سوم کار ساخت. خوشبختانه یک شرکت آلمانی انتخاب شده در پروسه تدارکات برای پایپ ها. دوم، یک شرکت ایتالیا انتخاب شده در پروسه تدارکات برای والف ها. و سوم،
یک شرکت ترکیه انتخاب شده در پروسه تدارکات برای کار ساخت. اینجا ذکر میکنم که در کار ساخت زیادتر از این کار تطبیق میشه از شرکت ها افغان از به اساس قرارداد فرعی و این یک فایده کلان میده برای مردم افغانستان و شرکت ها افغانستان. این مجموع این پروژه بسیار پیش میره، مخصوصا برای یک پروژه اینقدر بزرگ و پیچیده. کل کار تکنیکی تطبیق شده. تفاهم بین المللی در مرحله آخر است. منابع مالی تامین شده و در مرحله آخر هستیم که در پروسه تدارکات. در هر کدام از این بخش ناله میشنم از نماینده از وزارت‌ها و نیپا و شرکت TPCL و ما خود ما کوشش میکنیم که پیش بریم. اینال هر ماه میخوایم یک پرس کانفرنس بگیریم که معلومات نو از این پروژه شریک کنیم که جورنالیست ها و مردم افغانستان. از ما تشکر از وقتتان. همکاران مطبوعات و حاضرین در تالار، صبح زیبای همه شما بخیر. خوشحال هستم از طریق همکاران مطبوعات امروز به تمام بخش های زیدخل که در اجرای موفقانه بخش مهم پروژه تاپی که 4-5 سروی صحیوی، تکنیکی، محیط زیستی و تاثیرات اجتماعی این پروژه بود تکمیل کردن. تبریک عرض بدارم. چند سال قبل پروژه تاپی یک رویا بود و امروز ما شاهد مرحله تطبیق و اجرای پروژه هستیم. به اساس یافته های نهادهای مستقل بین المللی و وزارت معادن، پروژه تاپی مزیت های مهم حیاتی را به کشور در پی دارد که من اشاره کوتاهی به چند موردی از او میکنم. یک، طوری که می‌دانید انرژی فاکتور مهم حیاتی در انکشاف صنعت دانسته میشه و ما بدیل خوبی برای پیشرفت صنعت و انکشاف سکتور خصوصی و حتی نیازمندی های مورد نیاز گاز برای ساکنین کشور از طریق پروژه تاپی فراهم خواهد شد. دوم، سهم گاز افغانستان بدیل مناسب در مصرف مواد سوختی از قبیل زغال سنگ و تیل خواهد بود که ما فعلا از آلودگی محیط زیستی خیلی رنج میبریم، میتونم در قسمت بر ما مؤثر واقع شود. و سوم، اجرا و تطبیق پروژه توسط شرکت های بزرگ بین المللی صورت میگیره. ما این فرصت خوبی برای نیروی منابع بشری کشور می باشه که مهارت هایی که شرکت های بین المللی دارند تا این مهارت ها به نیروی بشری تکنیکی افغانستان انتقال یابد. و بحث صرفه‌جویی هست. میلیاردها دلار از بابت مصرف تیل و مصرف انرژی دیگری که ما فعلا انجام میدیم ما صرفه‌جویی خواهد شد و این مصارف بیشتر میشه به جنبه‌های به بخش‌های تعلیم و تربیه، زیربنا و انکشاف اونجا اختصاص داده شود. و همچنان در نهایت مهم، ما میلیاردها افغانی از بابت حق العبور پایپلاین و عواید خواهیم داشت که ما در حدود سالانه 400 میلیون دلار از این رهگذر مشخص عواید می داشته باشیم. و در قسمت سروی ها احمدی صاحب اشاره کردن 5 سروی هست. سروی استملاک زمین هست که این سروی البته موفقانه تکمیل شده و پلان عملیاتی سروی را همکارای وزارت شهرسازی در همکاری با شرکت تاپی پیش میبره و همچنان چارچوب حقوقی که چگونه ما باید استملاک زمین تطبیق زمین استملاک بکنیم بعد از تکمیل مقرره تطبیق خواهد شد. و همچنان ما سروی مهمی دیگه سروی جیوتکنیکی بوده که سروی چند بخش داشته. یکی سروی هوایی بوده از طریق طیاره انجام شده و سروی و سمپلگیری آب و خاک بوده که مسیر
همه مورد تحلیل از ارزیابی قرار گرفته و سروی بعدیش سروی ماین پاکی بوده، سروی مسیر بوده از که این سروی نشان داده که ما از موجودیت ماین در ساحه مشکل نداریم. بدون شک این پروژه جایگاه مهم اقتصادی و استراتژیک افغانستان را جهت جذب سرمایه گذاری خارجی از یک طرف و از جانب دیگر پرستیج و اعتبار افغانستان را من حیث پل ارتباطی و منطقه فراهم خواهم کرد. تشکر. سلامت باشین. Thank you very much. Good morning, esteemed government officials, Ahmadi Sahib, Rabbani Sahib, and Maiwan Sahib, international and local representatives of media, ladies and gentlemen. I'm delighted to have this opportunity to talk to you about the Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, India natural gas pipeline project. The project comprises of engineering, procurement, construction, operation and maintenance of a 1,840 kilometers pipeline from Turkmenistan to Afghanistan and Pakistan and India. Actually, speakers before me already touched the background and some technical aspects of the project, and I think I will go literally to the current status of the project implementation. There are several work streams are ongoing, and let's start with the procurement process already touched by Ahmadi Sahib. The project contracts for the TAPI pipeline are for considerable amounts of money, and we have been careful to award key contracts using a fair and transparent procurement process consistent with international best practice. We have been guided through this process every step of the way by a team of world-class legal and commercial advisors, such as British Allen & Overy, British Portland advisors, German ILF consulting engineers, and several others. By following a structured procurement process, we are confident that the key project contracts have been awarded to contractors with sufficient financial standing and technical capabilities to implement the TAPI project in accordance with the highest international standards. We are also confident that the good value for money have been achieved given the competitive nature of the procurement process. For your information, I would like to provide a brief overview of the approximate share of the CAPEX of phase one of the project. I hope you would appreciate that I cannot provide monetary value, detailed monetary value of the contracts due to almost finalizing procurement tenders. As you'll see, the project cost can be broadly split into three categories. Long lead items such as line pipes, hot bands, and valves are 30% of total CAPEX. 48% of that EPC contracts, and the other contracts are 22%. It's worth mentioning that at this point that the project will be implemented in two phases, as mentioned by Mr. Ahmadi. Phase one involves a free-flow pipeline without any compressor stations, resulting in a capacity to deliver approximately 11 billion cubic meters per annum. And phase two involves the addition of 6 compressor stations, increasing the capacity to deliver approximately 33 billion cubic meters annually. Phase one of the project expected to be financed on the basis of sovereign guaranteed debt sourced from a mixture of multilateral development banks, export credit agencies, and commercial banks. Phase two will be project financed or funded on the basis of sovereign guaranteed debt. World leading ECAs such as
German Euler Hermes and Italian SACE have already provided their LOIs confirming their appetite in participation in TAPI project financing. We continue conducting commercial banks to finance the project under ECAs and other financial institutions coverage, assuming that 30% injection from equity and 70% from debt financing. And this is overall financing plan updated to you shortly, but I would like to add to the words of previous speakers about the impact of this project on the region, overall region. First of all, economic impact. As you're aware, Afghanistan, Pakistan, and India have some of the world's lowest GDP per annum per capita. The project will provide a significant economic boost to the three developing countries. The TAPI pipeline project will offer a tremendous economic boost to each of these developing nations due to following factors. Natural gas power generation is significantly cheaper than diesel and fuel oil. Access to natural gas will stimulate industrialization and investment. Afghanistan and Pakistan will benefit from hundreds of millions of dollars of transit fees, and there will also be significant economic benefits to EPC, operation and maintenance contractors based actually in Europe, in Afghanistan and Pakistan. And there's local subcontractors, even such as service providers like catering services or some other kind of services. It's also important to note that in addition to direct economic benefits outlined a moment ago, the TAPI pipeline project will also bring it many other indirect economic benefits. We anticipate that the project will create in excess of 40,000 jobs in Afghanistan and Pakistan. The majority of these jobs will be related to construction, operation and maintenance, and security services. But there will be also many other service and advisor contracts linked to the project. Moreover, TAPI project has already created workplaces for more than 2,500 people in Afghanistan and Pakistan. The TAPI pipeline project will significantly increase the percentage of Afghans and Pakistanis with access to electricity. Currently, only 43% of Afghans and 73% of Pakistanis have access to electricity. It's well documented that the access to power play a key role in alleviating poverty and driving economic growth. We also anticipate that the increased cooperation between the host nations brought about by the project will significantly increase cross-border commercial activity. And TAPI pipeline project, it's pioneers of the upcoming next projects such as power transmission line, fiber optic communication line, and also perspective railway project from Central Asia, from Turkmenistan, crossing Afghanistan up to Pakistan. And Afghanistan can play a role like a bridge between South Asia, Central Asia, and going more to Europe. The political side of the project, the Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, and Indian governments are fully supportive of the project. I have to especially mention about the Afghanistan portion of the project, and I would like to express our sincere gratitude to our friends, to our colleagues, to their support, because we did lots of work in Afghanistan in very short time.
The government's commitment to the project can be evidenced by the fact that all necessary foundation basic documents signed, such as intergovernmental agreements, gas sales and purchase agreements, gas pipeline framework agreement, all of them have been signed in the years between 2010 and 2013. Currently, host government agreement heads of terms have been signed for Afghanistan in the February of last year, and the same document it's going to be signed during February 2019 for Pakistan. Other agreements to be entered into with government counterparties, such as gas transportation agreement, are under final negotiations and are expected to be signed shortly. I have to mention about the environmental aspects of the project, since we have related conference today. Our neighbors, such as India and Pakistan, are among the world's largest contributors of CO2 emissions, and this project will help reduce this problem by offering cheaper, safer, and cleaner alternative to coal and diesel-fired power generation. Currently, India at the fourth place in the world, and Pakistan 33rd in the world, who are contributing CO2 to the environment. We have thought carefully about the environmental and social impact of the project itself. An environmental and social impact assessment has been undertaken by a world-class consultant, and we have put many of the recommendations of that report into an action. I will touch shortly social impact coming from project here. We've planned an extensive community outreach program here involving 32 districts along the pipeline corridor that will benefit approximately 1.2 million inhabitants. The community outreach program will focus on many things, including investment in social infrastructure, housing, welfare, and education. So we have covered quite a lot in this short session today, but I think the key takeaways can be summarized as follows. All participant governments are fully supportive for the project. The project is strategically important for entire region and each of the participant countries. The project brings many direct and indirect social, economic, political, and environmental benefits to the region. As described by esteemed President of Turkmenistan, TAPI project is a beacon for peace and prosperity in the region. TAPI pipeline also, we have to mention about that, will provide alternative to existing energy resources for South Asian countries such as coal, oil, and LNG. Would like to reiterate our gratitude for an opportunity to talk to you today on the TAPI pipeline project status update. Thank you very much for your attention and wish you all success for organizers and participants. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. جناب احمدی صاحب، ربانی صاحب، آقای امانوف، نمایندگان محترم نهادهای دولتی، غیر دولتی و رسانه‌های محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نخست اجازه دهید به نمایندگی از اداره ملی حفاظت محیط زیست تشریف آوری شما عزیزان را در کنفرانس مطبوعاتی امروز خوش آمدید و خیر مقدم عرض نمایم. امید دارم همه شما صحت کامل باشید. حاضرین گرامی، جای بسا مسرت است
که یک بار دیگر در مورد موضوع مهم محیط زیستی و بزرگترین پروژه زیربنایی و ملی کشور جهت ارائه معلومات در میان شما قرار دارم و می خواهم در مورد مسائل محیط زیستی و اجتماعی پروژه پایپلاین گاز تاپی معلومات ارائه نمایم. پروژه تاپی یکی با ارزشترین پروژه های اقتصادی و زیربنایی کشور می باشد که مشترکاً میان کشورهای ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هند تطبیق می گردد. پروژه تاپی از مناطق جنوب غرب کشور از ولایت هرات، فرا، نیمروز، هلمند، کندهار می‌گذرد که در مدت 30 سال بیشتر از 30 میلیون متر مکعب گاز طبیعی را انتقال خواهد داد. با در نظر داشت وسعت و مفاد اقتصادی آن، تطبیق چنین پروژه ها باعث نگرانی ها و مشکلات محیط زیستی و اجتماعی می گردد که دامن تاثیرات محیط زیستی آن نیز وسیع می باشد. ولی خوشبختانه در حال حاضر برای مدیریت، جلوگیری و کاهش تاثیرات سوی آن راه‌حل‌های مدیریتی، تکنیکی و تکنولوژیکی وجود دارد که یکی از این روش ها برای مدیریت تاثیرات محیط زیستی و اجتماعی اجرای پروسه ارزیابی اثرات محیط زیستی و اجتماعی است که این پروسه در افغانستان مطابق احکام قانون محیط زیست تنظیم می‌گردد. بر اساس قانون محیط زیست و مقرره ارزیابی اثرات محیط زیستی و اجتماعی، تمام شرکت‌های سکتور خصوصی و ادارات دولتی مکلفند تا قبل از آغاز پروژه یا فعالیت خویش گزارش ارزیابی اثرات محیط زیستی و اجتماعی را تهیه نموده و جواز محیط زیستی آن را از اداره ملی حفاظت محیط زیست اخذ نمایند. زیرا تطبیق پروژه های انکشافی و زیربنایی مانند پروژه پایپلاین گاز تاپی که از طریق 5 ولایت کشور به طول صدها کیلومتر عبور می نماید، تاثیرات سوی محیط زیستی و اجتماعی بالای منابع آب، هوا و اقلیم، تنوع حیات، خاک و زمین، صوت و دید، زمین‌های زراعتی و جنگلات و زندگی اجتماعی مردم در مسیر و دهلیز این پروژه در پی خواهد داشت. با در نظر داشته همین نیازمندی‌ها، شرکت تاپی من حیث مالک پروژه تاپی گزارش ارزیابی اثرات محیط زیستی و اجتماعی را تهیه و جهت اخذ اجازه‌نامه محیط زیستی به اداره ملی حفاظت محیط زیست ارائه نمود. این گزارش طبق احکام قانون محیط زیست و مقرره مربوطه توسط تیم متخصصین اداره ملی حفاظت محیط زیست به صورت دقیق کارشناسی گردید. در مرحله بعدی گزارش تاپی برای تصمیم نهایی با جلسه بورد متخصصین که متشکل از کارشناسان و متخصصین پوهنتون‌ها و ادارات زیربط می باشد ارائه نموده و بعد از بحث‌های تکنیکی مورد تایید قرار گرفت. سپس اداره ملی حفاظت محیط زیست برای پروژه مورد نظر جواز محیط زیستی را در مقابل فیس تعیین شده صادر نموده و در جریان تطبیق پروژه از آن نظارت محیط زیستی خواهد کرد. حضار گرامی، با اغتنام از فرصت می خواهم از تمام شرکت‌های سکتور خصوصی و ادارات دولتی تقاضا نمایم که بر اساس احکام قانون محیط زیستی و اهمیت حفاظت محیط زیست برای ابقای نسل‌های فعلی و آینده قبل از تطبیق هر پروژه یا فعالیت در بخش‌های معدن، نفت و گاز، تولید برق، زراعت، شهرسازی، ساختمان، صنعت و غیره گزارش ارزیابی اثرات محیط زیستی و اجتماعی را تهیه و به منظور اخذ اجازه‌نامه محیط زیستی به اداره ملی
حفاظت محیط زیست ارائه نمایند. علاوه بر آن برای تطبیق پلان مدیریتی محیط زیستی در پروژه های پیشنهادی خیش بودجه و زمان مورد نیاز را در نظر داشته باشند تا بتوانیم اصول انکشاف پایدار را که واقعاً رشد اقتصادی، تامین عدالت اجتماعی و حفاظت محیط زیست می باشد در عمل تطبیق نماییم. در اخیر برایم جای خوشی است که برای اولین بار جواز محیط زیستی و اجتماعی یکی از پروژه های ملی زیربنایی کشور را در حضور رسانه ها و متخصصین به مالک پروژه رسما تسلیم می نماییم و از ایشان نیز تقاضا داریم تا در حین تطبیق پروژه تمام موازین و اصول محیط زیستی را طبق پلان و گزارش محیط زیستی رعایت نمایند. تشکر.